طرف لطف پروردگار عالم توجه کی. لطف و رحمت خداوند متعال بسیار زیاد است. دایره امو وسعت رحمت پروردگار عالم بسیار زیاد است. شما میخوان در قرآن در منی هر سوره بجز سوره توبه شما چی میخوانید؟ اول چی میخوانید؟ قرآن کی میخوانید؟ در هر سوره بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحیم یعنی پروردگار اینجی ام قهاریت نگفته که بسم الله القهار الجبار. خداوند متعال هم ده اول ابتدا شما را در اون طرف رحمت خود توجه میده که کدی رحمتی از ما کار کو آغاز کنیم، کدی رحمانیت از ما کار کو آغاز کنیم. لذا لطف پروردگار عالم بسیار وسیع. خب وقتی که توجه کردن لطف پروردگار عالم بسیار وسیع بود، باید ما شما ظرفی از خود هم بسیار وسیع کنیم. ظرف یعنی کاسر باید بسیار وسیع کنیم. چی وقتی که رحمت خدا زیاد بود، پس ما باید سعی کنیم که ما از خدا چی میخوایم. مثلا شما موقع که باین د استیت بانک کلانترین بانک خود منی پاکستان استیت بانک دیگه نه. خب او موقع که شما هر چی قسم میخواین بخواین، چه قسم میخواید تو اینجی امنای که زیاد لالیچی است یا زیاد پیسه دوست است و امیر موقع ما که کم سے کم 50 کروڑ میخوایم، 100 کروڑ میخوایم. هر چی قسم ظرف شی د حساب پیسه بال بود امو قسم پیسه میخوایم. رحمت خدا هم نمیتونه است زنیمن. وقتی که اینقدر رحمت خدا وسیع است، ما باید از خدا چی بخوایم؟ ما از مولا از رحمانیت خدا چی بخوایم؟ این بسیار ضروری